20 کاری که مردان در رخت خواب آرزو میکنن اما درخواست نمیکنن. فکر میکنید همه چیزایی که برای راضی نگه داشتن یک مرد در رخت خواب هست و لازم هست رو میدونید؟ واقعا اینطوری فکر میکنید؟ یادگیری اونچه که مردان در رخت خواب میخوان برای همه نیاز هست، مردها، زنها، دوست دخترها و دوست پسرها. چون آقایونم باید بدونن در رخت خواب دنبال چی هستن. آماده شیرجه رفتن و یادگیری تمام نکات و ترفندهایی هستید که مردان خوشحال بشن در رخت خواب و شما یاد بگیرید و او رو در رخت خواب دیوانش بکنید. در انتها شما هم یک مورد به لیست ما اضافه بکنید. خب بریم سراغش. سلام، مریم هستم، یک روانشناس و مربی حرفه‌ای در آنتاریو کانادا. من ویدیوهایی رو میسازم که به شما کمک میکنه بهترین رابطه جنسی و عاطفی خودتون رو داشته باشید. شاید سابسکرایب و لایک شما فقط براتون یک کلیک ساده باشه، ولی برای من انگیزه، انرژی و حمایت رو میاره. پس ازمون حمایت بکنید. ممنونم عزیزای من، همتون رو دوست دارم. بریم برای ادامه ویدیو. وقتی شیطون میشید، حتی زمانی که اون رگه های شیطنت رو در خودت داری، ممکن هست اغلب در مورد مردتون و یا دوست پسرتون خودداری بکنید، به خصوص زمانی که در یک رابطه جدی هم هستید. این میتونه ناشی از ترس از شکستن تصویر دختر خوب یا زن خوب باشه. با این حال مردا هم میخوان اون جنبه شیطنت شما رو ببینن، مخصوصا در رخت خواب. وقتی لباس زیر سکسی می پوشید، اگر به این فکر می کنید که مردان در رخت خواب چه چیزی رو دوست دارن، به یاد داشته باشید که هدف این هستش که در لباس زیر زنانه برای مرد خودتون احساس سکسی داشته باشید. البته لباس زیر زنانه برای مدت طولانی روی بدن شما نمیمونه. هنگامی که از دهان خودتون استفاده می کنید، البته هیچ چیز به اندازه دهان شما و نحوه استفاده از اون برای راضی کردن او احساسی نیستش. او رو در جای دیگه به غیر از لبهاش ببوسید و فقط با لبها و زبونتون نواحی تحریک پذیر اون رو دنبال بکنید. در نهایت با او کاری بکنید که از ذهن منفجر بشه. وقتی کثیف صحبت میکنید، بعضی از پسرها عاشق صحبت‌های کثیف هستن. البته چند کلمه رو امتحان بکنید تا ببینید که او چقدر از اون خوشش میادش و ممکن هستش که متوجه بشید که او بیشتر از اونچه که فکر میکنید لذت میبره. اگر قبلا اون رو انجام ندادید نگران نباشید. گفتن عباراتی مثل تو منو خیس میکنی یا من دوست دارم وقتی این کار رو با من میکنی برای روشن کردن موتور اون کافی باشه. وقتی کمی سر و صدا میکنید، برخی از مردان هستن که هنگام رابطه جنسی هیچ صدایی رو دوست ندارن بشنون. شما خیلی سریع متوجه میشید که آیا او یکی از اوناست یا نه. با این حال بسیاری از مردان عاشق شنیدن ناله ها و فریادهای شما تو اتاق خواب هستن. این به او کمک میکنه که بفهمه آیا کاری که انجام میده دوست دارید یا نه. بنابراین اون رو به عنوان یک راهنمایی برای او در نظر بگیرید. شما مجبور نیستید فریاد بزنید. حتی آه بله ملایم هم میتونه کار رو انجام بده. وقتی به او اجازه تماشا میدید، مردها موجودات بصری هستن، هیچ شکی در مورد اون وجود نداریم. بهتر هستش خودتون رو در مقابل آینه قرار بدید و منظره عالی رو به وجود بیارید. همچنین میتونید کاری بکنید که او در حین درآوردن و پوشیدن لباس شما رو تماشا بکنه. هنگامی که تمام بدن او را لمس می‌کنید، می‌دونید که فقط مردونگی او نیستش که از نظر جنسی حساس و تحریک پذیره. می‌تونید او رو در جاهای دیگه هم لمس بکنید تا او رو راضی نگه دارید. به عنوان مثال به آرامی انگشتای خودتون رو لای موهای اون ببرید تا او رو هیجان زده بکنید. تمام بدن اون رو لمسش بکنید تا او رو حشری و داغش بکنید.
در آغوش گرفتن بعد از رابطه جنسی. ما فرض میکنیم که مرد باید بعد از رابطه جنسی نوازشگر باشه، اما او هم میخواد در آغوش گرفته بشه. او احساس دوست داشتن و عزیز شدن هم بکنه. وقتی صحبت از اونچه که مردان در رخت خواب دوست دارن میادش، شریک زندگی شما هم باید این احساس رو به وجود بیاره. قبل از اینکه به ادامه ویدیو بپردازم، طبق معمول با ساب و لایکتون ازمون حمایت بکنید. من هم تو این فاصله کمی نوشیدنی میخورم. ممنونم عزیزای من. بریم برای ادامه ویدیو. وقتی او رو غافلگیر میکنید، همه عاشق سورپرایز هستن و یک راه خوب برای تند کردن چیزایی که در رخت خواب هستش همین غافلگیری هستش. سعی کنید کار غیر منتظری رو انجام بدید، مثل منتظر موندن اون تو رخت خواب با لباس زیر جدیدتون آماده برای نمایش هستش. این خیلی میتونه توی پیشبازی شما هم کمک بکنه. یک رقص سکسی انجام بدید. کاملا ممکن هستش که مرد شما دوست داشته باشه که شما یک رقص سکسی یا حتی یک رقص برهنگی انجام بدید. با این حال او مطمئن نیست که چگونه اون رو از شما بخوادش. او باید از هر ثانیه لذت ببره و در نتیجه رابطه جنسی پس از اون هیجان انگیز براش بشه. نقش بازی کنید. شاید او دوست داشته باشه که شما لباس یک پرستار شیطون یا یک سلطه‌گر رو بپوشید، اما او اونقدر میترسه که به شما بگه. ایفای نقش میتونه فوق‌العاده سکسی باشه و برای کشف موقعیت‌های جدید هم عالی باشه، چون بازی نقش میتونه باعث بشه که احساس بکنید شخص دیگه‌ای هستید. تقریبا میتونه ماسک بزنید و کاملا وانمود بکنید که شخص دیگه‌ای هستید و اینطوری تخیل خودتون رو هم آزاد میکنید. برخی از پیشبازی ها رو با او امتحان بکنید. ما اغلب تصور میکنیم که پیشبازی برای زنها هستش، اما مردها هم دوست دارن که پیشبازی رو داشته باشن. او ممکن هستش که بخواد یک ماساژ سکسی یا حموم آب گرم رو با شما داشته باشه، یا اینکه شما بخواید سینه‌ش رو قلقلک بدید. چه کسی میدونه که او چی میخوادش؟ پیشبازی میتونه فوق‌العاده سکسی باشه و واقعا منجر به یک برخورد جنسی انفجاری باشه. این یکی از چیزایی هستش که مردها در رخت خواب دوست دارن، اما اون رو درخواست نمی کنن، چون این تصور غلط وجود داره که اونها همیشه قرار هست آماده باشن. وقتی صحبت میکنید پارتنر شما ذهن خون نیسته، شما هم نیستید. چرا زمان خودت رو برای یافتن اینکه چه چیزی شما رو روشن میکنه کوتاه نکنید و فقط به او بگید که در رخت خواب چه چیزی رو دوست دارید. نیازی نیست لیستی به او ارائه بدی، تنها خواسته خودت رو به او بگو کافیه. وقتی کنترل رو در دست میگیری، چیزی که مردان در رخت خواب دوست دارن زمانیه که شما کنترل رو در دست بگیرید. لازم نیستش که منتظر بمونید تا او اولین حرکت رو انجام بده. این دهه 1950 دیگه نیستش. اگر میخواهید او رو ببوسید اولین حرکت رو انجام بدید. احتمالاً از اینکه شما اولین حرکت رو انجام میدید شگفت زده میشه که او هم خیلی تحریک میشه. هنگامی که او در رخت خواب هست ستایشش کنید. چیزی که مردان در رخت خواب دوست دارن هر چند وقت یک بار تقویت نفسه. لازم نیست هر 2 ثانیه به او بگی که او چقدر شگفت انگیزه و چقدر در رخت خواب خوب هستش. هر چند وقت یک بار به او بگو که احساس خوبی دارید. شما باید چیزهایی رو که دوست دارید به او بگید. نه تنها باعث تقویت روحیش میشه، بلکه او رو به یاد میندازه که چقدر عالی میتونه آینده خودش رو با شما تنظیم بکنه.
وقتی مسئولیت رو به عهده میگیرید، دخترها خواسته ها و نقاط لذت متفاوتی رو دارن. پسرها دوست ندارن بازی حدس زدن رو انجام بدن چون باعث میشه احساس آماتور رو بی دست و پا رو بکنن. کاری که میتونید انجام بدید اینه که هر چند وقت یک بار مسئولیت رو به عهده بگیرید و به او در مورد اونچه که دوست داره ازش بپرسید و راهنمایی بگیرید. مرد رو در رخت خواب کمی اذیت کنید. یکی از چیزایی که پسرها در رخت خواب دوست دارن اما از شما درخواست نمی‌کنن اینه که شما مسئولیت کامل رو به عهده بگیرید اما یک قدم جلوتر برید. اونها همچنین ممکن استش که از شما بخوان که اونها رو تا جایی اذیت بکنید. باز هم این یه ضربه قدرتی برای شماست و او احساس لذتی در این باره میکنه که قبلا هرگز اون رو احساس نکرده. داشتن رابطه جنسی مقعدی. بسیاری از مردان با ایده مقعدی بسیار هیجان زده هستند اما بسیاری از زنان اینطور نیستن. این یکی از چیزایی هستش که مردها در رخت خواب دوست دارن اما درخواست نمی کنن چون فکر می کنن شما رد می کنید و فکر می کنن که درخواست کثیفیه. کاوش در رابطه جنسی مقعدی با هم میتونه یک انگیزه و یک راه برای سکس جدید در بین شما باشه. روشن نگه داشتن چراغا. دخترها معمولا در مورد داشتن رابطه جنسی در زمانی که همه چراغا روشن هستش نگرانن. بیشتر اوقات شما خوششانس هستید که میتونید نور رو تنظیمش کنید اما گاهی اوقات مردم میخوان بدن شما رو با شکوه کامل ببینن. قدردانی شما از تلاش او. چه کسی میدونست که گفتن متشکرم میتونه محبت زیادی رو در دل مردا به وجود بیاره و اونها رو برانگیخته بکنه. تنها چیزی که اونها میخوان کمی محبت هستش. به نظر شما کاری که مردان در رخت خواب آرزو میکنن و درخواست نمیکنن چه چیزی میتونه باشه؟ برای من میتونید بنویسید. شما هم یک مورد به لیست ما اضافه بکنید. فراموش نکنید که سابسکرایب و زنگوله رو هم بزنید. همینطور ویدیوهایی که در انتها نمایش میدم رو با دقت ببینید. دفعه بعد همه تون رو میبینم.